سلام بچه ها. Hello everyone. صبح شما ها بخیر. Good morning. شاید الان که دارین این برنامه رو تماشا میکنین اصلا صبح نباشه، بعد از ظهر باشه. پس Good afternoon یا بعد از ظهر شما ها بخیر. شاید هم اصلا نه صبح نه بعد از ظهر، غروب نزدیکای شبه. پس عصر شماها بخیر یا گود ایونینگ. اصلا مهم نیستش که الان صبح یا بعد از ظهر یا شبه، مهم اینه که من الان خیلی خوشحالم که شما اومدین و دارین برنامه رو تماشا میکنین. پس بذارین همین اول برنامه به شما یه سلام گرم و درست حسابی بکنم. سلام گلای خندون، سلام بادندون، سلام بیدندون، سلام به هر پرنده که توی باغ میخنده، سلام به دشت و دریا، سلام به کوه و صحرا، سلام به روی ماه، همه شما بچه های خوشگلی که نشستین توی خونه هاتون و دارین این برنامه رو تماشا میکنین. امروز مثل روزای گذشته قراره که با همدیگه کتاب بیاریم، از روش قصه بخونیم، قراره که شعر بخونیم و چیزای جدید یاد بگیریم. امروز من فکر کردم چی بهتر از این که با هم یه شعر رو بخونیم که فکر میکنم بیشتر شماها بلدی. این شعر به زبان انگلیسی البته اینجوری شروع میشه: If you're happy and you know it, clap your hands. بقیه شعر رو به انگلیسی براتون نمیخونم که با هم دیگه فارسی شو تمرین کنیم. اما قبل از اینکه شروع کنیم باید با هم دیگه یه چیزایی رو تمرین کنیم. اونجای شعر که به انگلیسی میگه clap your hands باید که دست بزنیم، اونجاش که میگه turn around باید چرخ بزنیم اینجوری، یا اگه که دوست ندارین رو صندلی بشینین میتونین بلند شین و اونجا که وایسادین سر جاتون چرخ بزنیم. اونجای شعر که به انگلیسی میگه say hello باید داد بزنیم سلام سلام. خب فهمیدین چی شد؟ حالا اگه که حاضرین بریم شعر شروع کنیم. اگه حالا تو خوشحالی دست بزن، اگه حالا تو خوشحالی دست بزن، اگه حالا تو خوشحالی و میخوای نشون بدی و حالا پشت تو و دیگه دست بزن، اگه حالا تو خوشحالی چرخ بزن، اگه حالا تو خوشحالی چرخ بزن، اگه حالا تو خوشحالی و میخوای نشون بدی و حالا پاشو تو و دیگه چرخ بزن، اگه حالا تو خوشحالی سلام کن سلام، اگه حالا تو خوشحالی سلام کن سلام سلام، اگه حالا تو خوشحالی و میخوای نشون بدی و حالا پاشو تو و دیگه سلام کن سلام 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 سلام. خب این از شعری که خیلی من همیشه دوستش دارم و میخوام بعد از اون یه شعر دیگر بخونم که بازم اونو خیلی دوست دارم و معمولاً برنامه ها رو با این شعر شروع میکنم. این شعر شعری نیست جز شعر خوشحال و شاد و خندانه. پس با هم دیگه این شعر رو میخونیم. خوشحال و شاد و خندانم، قدر دنیا رو میدانم، خنده کنم من، دست بزنم من، پا بکوبم من خوشحالم، در دلم غمی ندارم زیرا هست سلامت جانم، عمر ما کوتاست چون گل صحراست پس بیایید شادی کنیم،
بیایید با هم بخوانیم ترانه مهربانی. عمر ما کوتاست چون گل صحراست، پس بیایید شادی کنیم. گل بریزم من از روی دامن، بر روی خرمن شادانم. اینم از شعر خوشحال شاد و خندانم. من امیدوارم که شما این شعر رو به اون اندازه که من دوست دارم ازش لذت ببرید. حالا فکر میکنم که وقت خوبیه بریم سراغ قصه امروز. قصه شنیدین صدا رو؟ فکر میکنین صدای چی بود این؟ آفرین، درست حد دادید. این صدای ساعت بود. نمیدونم یادتون هست یا نه، اما یه دفعه من براتون نقاشی کشیدم و گفتم که یه ساعت خیلی بزرگ نزدیک خونه منه. این ساعت سر یه ساعت‌های مشخصی تو طول روز زنگ میزنه. چرا زنگ میزنه؟ که بگه که الان مثلا ساعت 10 صبحه یا 6 عصره یا 2 بعد از ظهر. پس ساعت کارش اینه که به ما زمان رو نشون بده و بگه که الان چه موقعی از روزه. ساعت ها معمولاً شکلای مختلفی دارن. بعضی هاشون گردن، بعضی هاشون مربعن، بعضی هاشون کوچولون، مردم رو دستشون میبندن. بعضی از آدم ها ساعت رو روی موبایلشون مثلا چک میکنن. ساعت ها معمولاً این شکلی هن. معمولاً یه دونه عقربه کوچیک یا دست کوچیک یا شورت هند دارن، یه دونم لانگ هند یا عقربه بزرگ یا دست بزرگ دارن. عقربه کوچیک یا شورت هند به ما ساعت رو نشون میده و لانگ هند یا دست بزرگ یا عقربه بزرگ به ما دقیقه ها رو نشون میده. حالا که اینقدر چیز راجع به ساعت یاد گرفتیم، بیایم ببینیم یه ساعت روش چه عددهایی داره. خب با هم دیگه شروع کنیم ببینیم. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 9, 10, 11 و 12. پس عددهای روی ساعت از 1 هستن تا 12. بیاییم با هم یه شعرم راجب ساعت بخونیم. 1, 2, 3 شروع کنیم. دینگ دینگ دنگ دنگ دینگ دینگ دنگ، ساعت هی میزنه زنگ. آفتاب در اومد پاشو، خورشید میگه بیداشو. دینگ دینگ دنگ دنگ دینگ دینگ دنگ، ساعت هی میزنه زنگ. دینگ دینگ دنگ دنگ دینگ دینگ دنگ، ساعت هی میزنه زنگ. آفتاب در اومد پاشو، خورشید میگه بیداشو. دینگ دینگ دنگ دنگ دینگ دینگ دنگ، ساعت هی میزنه زنگ. اینم از شعر ساعت. دیگه واقعا فکر میکنم که وقتشه که بریم سراغ قصه امروز. بذارین برم کوله پشتیمو بیارم تا ببینم قصه راجبش چیه.
پشتی منه. This is my backpack. بذاریم بازش کنم و ببینم قصه به چی ربط داره. چی میتونه باشه؟ این یه فلوته. بذاریم ببینم. یه فلوت قشنگی. با این فلوت میشه آهنگ زد. آهنگای خیلی قشنگ. دیگه با چیا میشه آهنگ زد؟ دیگه چه وسایلی بلدیم که میشه باهاش موسیقی تمرین کرد؟ پیانو مثلا، گیتار یا سنتور که یه ساز ایرانیه. خیلی خیلی وسیله ها هستن، سازهای مختلف هستن که ما میتونیم باهاش موسیقی بنوازیم. حالا این چه ربطی داره به قصه امروز؟ بذاریم ببینیم کتابی که قرار بخونیم چیه. کتاب اسمش هست کنسرت آقای خرس. این کتاب همونطور که از اسمش پیداست فکر میکنم راجع به موسیقی باشه. البته من چون خودم قبلا این کتاب رو خوندم میتونم بهتون بگم نه فقط راجع به موسیقی بلکه راجع به دوستی هم هست. بریم تا دیر نشده قصه رو با هم شروع کنیم. اسم قصه امروز هست کنسرت آقای خرس. آقای دیوید نیچفیلد کسی هستن که این کتاب رو نوشتن و نقاشیاش رو انجام دادن. آقای پیام ابراهیمی هم کتاب رو به زبان فارسی ترجمه کردن. کتاب محصول انتشارات پرتغاله. قهرمان اصلی این داستان کسی نیست جز یه خرس قهوه‌ای. بریم داستان رو با هم شروع کنیم. روزی از روزها یه بچه خرس توی جنگل چیزی پیدا کرد که پیش از اون هیچ وقت شبیهش رو ندیده بود. بچه خرس با خودش فکر کرد این دیگه چیه؟ و با احتیاط پنجه های زبرش رو روی اون کشید. دینگ! چیز عجیب صدای ترسناکی از خودش در آورد. بچه خرس فرار کرد. اما روز بعد برگشت و روز بعدتر و روزها و هفته ها و ماها و سالهای بعد باز هم به اونجا رفت تا اینکه سرانجام روزی رسید که خرس دیگه بزرگ و قوی شده بود و صدایی که از اون چیز عجیب در می اومد خیلی به دل می نشست. وقتی خرس مشغول نواختن بود احساس خوشبختی می کرد. آهنگ دلنشین اون رو از جنگل بیرون می برد و در رویای سرزمین های عجیب و شگفت‌انگیز غرق می کرد. چیزی نگذشت که باقی خرس‌های جنگل مجذوب صدایی شدن که از اونجا می اومد. هر شب جمعیت زیادی جمع می شدن تا به اون صدای جادویی گوش کنن که از خرس و چیز عجیب بلند می شد. و بعد یه شب دختری همراه پدرش از اون طرف ها گذشت. اونا به خرس گفتن که اون چیز عجیب پیانوه و به صدایی که از اون بیرون میاد موسیقی میگن. با ما به شهر بیا، شهر پر از موسیقیه، اونجا میتونی با پیانوهای بزرگ برای صدها نفر بنوازی و صدای زیبا بشنوی، اونقدر زیبا که موی بدنت رو سیخ کنه. اینا رو دختر و پدرش گفتن. خرس میدونست که اگه از جنگل بره خرس های دیگه دلشون برای اون تنگ میشه. اما اون آرزو داشت دنیای اون طرف درختار رو ببینه، موسیقی های زیباتری بشنوه و هر روز بهتر از روز قبل پیانو بنوازه. و خیلی زود نام خرس
روی تابلوهای بزرگ و درخشان شهر بزرگ درخشید. کنسرت آقای خرس، از دست ندهید. باورتان نمی شود بتوانید چنین برنامه ای را از نزدیک بشنوید. کنسرت اون سالن‌های بزرگ رو پر می کرد. خرس هر شب با همه احساسش و با وقار تمام پیانو می نواخت برای جمعیت زیادی که سر پا وای می استادن و برای اون دست می زدن. میلیون ها نسخه از آلبومای موسیقی خرس در سراسر دنیا فروش رفت و مجله های زیادی با اون مصاحبه کردن. چندین جایزه برد و با آدم های جدید ملاقات کرد و هر جا که رفت سرخط خبرها شد. کنسرت آقای خرس، آهنگ هفته. خرس پیانو نواز، نمایش بی نظیر. پنجه های به یاد ماندنی. کنسرت خرس در تمام دنیا، فروش یک جای بلیت ها. شهر درست شهر رویاهای اون بود، اما خرس ته دلش بیقرار چیزی بود. اون شهرت و جایزه و هر چقدر موسیقی میخواست داشت، اما دلش برای جنگل تنگ شده بود و برای دوستان قدیمیش و برای خونش. خرس تصمیم گرفت به جنگل برگرده. اون به سرعت از رودخونه گذشت و با هیجان وارد جنگل شد. طاقت نداشت صبر کنه تا برای دوستاش از شهر و ماجراهاش بگه. اما وقتی به وسط جنگل رسید، اونجا خالی خالی بود. نه خبری از پیانو بود، نه خرسا و نه هیچی دیگه. خرس فکر کرد شاید دوستاش اونو فراموش کردن، یا از اینکه اونا رو با خودش نبرده عصبانی شدن. اما ناگهان سر و کله یکی از دوستاش پیدا شد. خرس داد زد: سلام، من برگشتم، دلم برات خیلی تنگ شده بود. خرس خاکستری بدون یک کلمه حرف برگشت توی جنگل. خرس فریاد زد: صبر کن، لطفا نرو، متاسفم که اینجا رو ترک کردم. خرس طوری دنبال اون میدوید که نزدیک بود بیفته و بیشتر توی دل جنگل میرفت تا چیزی دید که موهای تنش رو سیخ کرد. بچه، به نظر شما خرس قهوه‌ای چی دید؟ هیچ کس اون رو فراموش نکرده بود. دوستاش نه تنها از دستش عصبانی نبودن، بلکه به اون افتخار میکردن. خرس فهمید اهمیتی نداره که کجا بره و چی کار کنه. دوستاش همیشه اونجا هستن و از دور حواسشون به اون هست. اونا حتی پیانو رو صحیح و سالم نگه داشته بودن برای روزی که اون برگرده. بعد از اینکه خرس داستان زندگیش تو شهر و کنسرتایی رو که اجرا کرده بود برای دوستاش تعریف کرد، نشست تا یه بار دیگه پیانو بزنه و این بار برای مهمترین شنوندگان دنیا. قصه امروز هم همینجا تموم شد. بچه ها، از قصه امروز خوشتون اومد؟ Did you like the story? Yes. بله یا نه خیر. No. من که خیلی از این داستان لذت بردم. فکر میکنم که الان وقت اینه که یکی از شعرهای کتاب بازی با انگشتا رو با همدیگه بخونیم. شعرهای این کتاب رو آقای مصطفی رحمان دوست و نقاشیاش رو خانم حاله لادن کشیدن. این کتاب محصول کانون پرورش فکری کودکان و نوجوانان هستش. شعری که امروز انتخاب کردم راجب یه سری نوازنده است که سازای مختلف میزنن. قبل از اینکه شعر رو شروع کنیم، لطفاً دستتون رو بیارین بالا و انگشتاتون رو تا جایی که میشه از هم فاصله بدین. بیاین با هم بشماریم ببینین یه دونه دست چند تا انگشت داره. حاضرین؟ 1 2 3 4 5 یه بار دیگه با هم بشماریم.
یک دو سه چهار و پنج. به انگشت پنجم که کمی هم توپلتر از بقیه است میگن انگشت شست. خب پنج تا نوازنده بودن که با هم توی یه دونه کف دست کار میکردن و مردم رو خوشحال میکردن. اولی سنتور میزنه، دیدین دین. دومی تنبک میزنه، دادای دام. سومی شیپور میزنه، دو دور دور. چهارمی آواز میخونه، لالای لای. آخری گفت من که منم یه کار بهتر میکنم. میخواست به رقص آقا شست، افتاد و دندونش شکست. اینم از شعر امروز، امیدوارم که ازش لذت برده باشیم. دیگه وقت چیه؟ درست حد زدیم. الان وقت خداحافظیه. اما ما میدونیم که دوباره قرار همدیگر رو ببینیم. پس شاد میشیم و خوشحال و شاد و سرخوش تکون میدیم دستامونو، میگیم خدا نگهدار. شاد میشیم و خوشحال و شاد و سرخوش تکون میدیم دستامونو، میگیم خدا نگهدار. میگیم خدا نگهدار. خدا نگهدار بچه ها. Goodbye my friends.